با شروطش. همه چیزی شروط داره، همه چیز شروط داره. میگه نماز بخون رستگار میشی، اما اگه وضو نمیگیره و نماز میخونه، اگر رو به قبله نماز نمیخونه، اگر با لباس غیر طاهر نماز میخونه. خب روایات دیگه گفته بگید لا اله الا الله، 100 شرط دیگه هم داره. حضرت رضا صلوات الله علیه تو اون روایت فرمودن به شرطها به شروطها و انا من شروطها. هر چیزی شروط داره. بله پس همون لا اله الا الله تنها کافی نی. امیرالمؤمنین صلوات الله علیه، من اینو مکرر عرض کردم در اولین خطبه‌ای که بعد از ریاست ظاهریشون خوندن، فرمودن همین جوری که خدای عزوجل توحید را نمیپذیره بدون نبوت، اگه کسی بگه خدا رو من قبول دارم اما بگه نبوت قبول ندارم، خدا میگه این توحید رو من نمیخوام. فرمودن همین جور اگه کسی توحید و نبوت رو قبول کنه و ولایت قبول نکنه، اونم خدا نمیپذیره. اینا شروط دیگه، مثل چیزای دیگه.